سلام دوستای عزیز، خوش اومدی به یکی دیگه از ویدیوهای ما. امیدوارم که هر جا هستید حالتون خوب باشه و تا الان هم روز خوبی رو سپری کرده باشید. کم کم داریم به شب یلدا نزدیک میشیم. بعد شب یلدا عید نوروز رو داریم. چشم هم بزنی همه‌شون میاد و میگذره. برای دوستانی که حالا تو ایران هستن یا حالا ایرانیایی که خارج از ایران هستن، اکثرا میشه گفت این مراسم‌ها رو جشن میگیرن. حالا دوستانی هم که تو اروپا هستن کریسمس رو دارن. حالا یکی دو تا عیدای دیگه هم هست که دارن. برای چی گفتم اینا رو؟ قرار امروز یه ویدیو آموزشی داشته باشیم. یه جور شیرینی حالا فکر کنم بشه بهش گفت، چون طعمش هم شیرینه. قرار درست بکنیم. اسم دقیقش رو نمیدونم چیه. قبلا چند بار درست کردم ولی خب تا اونجا که یادمه ویدیوشو نگرفتم. کسی اسمشو میدونه واسم تو کامنت ها بنویس. بریم با هم دیگه وسیلاش من آماده کردم گذاشتم روی میز. این شیرینی رو درست کردیم. قراره تنقلات دیگه با کاکائو اونم درست بکنیم و امروز آموزش رو بذاریم با هم دیگه انجام بدیم. در ضمن دوستان اگه میبینید توی کارم حالا در آشپزی یا شیرینی پزی اشکال ایرادی چیزی وجود داره، کسی تجربهش بیشتره، واسم تو کامنت ها بنویسه. سعی میکنم در دفعات بعدی که میخوام درست بکنم ازشون استفاده بکنم. ممنون از اینکه تجربیاتون رو در اختیار ما میذارید. خب دوستان مایتابه رو میذاریم روی حرارت، خیلی زیرش رو زیاد نکنه. یه لیوان و نصفی من کنجد میخوام بریزم برای این شیرینی. حالا میزان کنجدتون رو اگه بیشتر میکنید همون مقدارم باید شیره و اردرم به تناسبش اضافه بکنید. من الان میخوام 1 و نصفی از این لیوان بریزم. این یه لیوان. ببینید کنجیتو امروز رفتم از فروشگاه ترکا خریدم، تقریبا نیم کیلو 550 گرم اینجا هم زده. خیلی سخت پیدا میشه کنجید. تو فروشگاه اتریشی هم هست ولی قوطی‌هاشون خیلی کوچیکه. فکر کنم داشته باشم میارم اونو نشونتون میدم. خیلی وزنش کمه، بعد مثلا قیمتاشون واقعا بالاست. الان اینو من فروشگاه ترکا خریدم 8 یا 9 یورو خریدم، چون یکی دو مدل دیگه هم داشت، مارکای دیگه بودن. فکر کنم این اون قیمتی بود که من گرفتمش. خب اینم یه نصفه دیگه بهش اضافه میکنه. کنجیتو باید به مقدار روی حرارت بذاریم که این رنگش یه خورده تغییر بکنه و از این خامی در بیاد، یه ذره حالت قهوه‌ای روشن پیدا بکنه. فقط حواستون باشه نسوزه. این که یه مقدار تفت خورد، بعدا میایم شیره انگور من خریدم، شیره خرما هم میتونید استفاده بکنید. باید نصف لیوان یه ذره بیشتر بهش اضافه بکنید. اردم به اندازه 2 تا 3 قاشق. اینم ارده ما. بعضیا به اندازه 2-3 قاشق عسل هم بهش اضافه میکنن. من حالا عسلمون تموم شده و اینکه یادم رفتم فروشگاه بخرم. حالا احتمالاً بخوام عسل رو برم از یه دونه از این مزرعه ها که حالا عسلشون طبیعی تره، خودشون کندو دارن، برای فروش میذارن. قراره برم اونجا بخرم. حالا این چند روزه وقت نکردیم بریم اون طرفی که بریم عسل طبیعی واقعا بخریم، این کارخونه یا نخریم. ببین این کنجیتو همون مارکه، اینم فکر کنم قبلا از فروشگاه همین ترکا من خریدم. وزنش خیلی کمه. این بذارم پیدا میکنم. 100 گرم اینجا زده. 100 گرمه. یه ذرم تش بیشتر نداشت دیگه، مجبور شدم امروز برم بخرم. اینجوری حجم کمه. فکر کنم این 2-3 یورو بود خریدم. وقتی اینو خریدم خب خیلی فکر کنم بصرفه تره. یکی دو جا فروشگاه عربام رفتم کنجید قهوه‌ای داشت، ولی خب قهوه‌ای زیاد قشنگ نمیشه. وقتی تفتم بخوای بدی رو حرارت باشه باز دوباره رنگش یه مقدار تیره تر میشه دیگه. کنجید سفید باشه خب خیلی بهتره تو ظاهر این شیرینیمون. خب کنجیتامون رو به اندازه 7-8 دقیقه با حرارت تقریبا میشه گفت کم تفت دادیم، چون اگه بخوام زیاد کنیم میسوزه. رنگش اینجوری قهوه‌ای روشن شد. نمیدونم قشنگ حالا تو دوربین معلومه یا نه. تغییر رنگش رو داده به اندازه کافی. حالا شیره انگورمون نصف لیوان یه ذره بیشتر بهش اضافه میکنه. اندازه 2-3 قاشق هم ارده بهش میزنیم دیگه. من همینجوری چشمی میریزم اینا. یه چند دقیقه رو حرارت باشه اینو هم بزنید و بعد خاموش میکنیم، میذاریم یکم سرد بشه تا بریزیم توی قالبمون. خب یه قالب من آوردم از این ظرفای برای غذای دردارا. از اون آوردم که اینجوری مستطیلی باشه. ارتفاعش هم خوبه چون خیلی هم نمیخوایم ارتفاعی زیاد باشه. به اندازه مثلا شاید نیم سانت، حالا توی این حدودا بشه ارتفاعش.
من سلفون کشیدم توشو، حالا با مشام فریزرم میشه. من سلفون کشیدم. میذاریم اینجا. کنجیتمونو که آماده کردیم میاریم میریزیم توی قالبمون. من یکم پخشش کنم تا ببینم ارتفاعش در چه اندازه میشه، خیلی هم ضخیم نشه. کوبم آوردم، بعدا با گوشکوب بزنم روش قشنگ هم فشرده بشه هم سطحش یه دست صاف در بیاد. فعلا یه مقدار پخشش کنم. دوستان مواد آماده کردم. ببینید یه مقدار مغز گردو هم خورد کردم ریختم روش. فقط شما با حالا یا گوشکوب یا هر وسیله که اینجوری سطحش صافه روی این موادتون رو یه مقدار ضربه بزنید. اینجوری خیلی محکم نه، اینجوری یه مقدار خیلی کم فشار بدید که همین مغزا به خورده این کنجیتا بره، همین که موادمون کاملا سفت بشه به هم بچسبن، شلوول نشه، وا نره وقتی از قالب میخوایم در بیاریم. یه چیز دیگه، این حالا گوشکوب یا هر وسیله که دارید استفاده میکنید برای اینکه اینو فشرده بکنید، اگه میبینید داره میچسبه به کنجید و شیره انگورتون، یه مقدار خیلی کمی روغن مایع اسپری کنید بهش یا با قلمو بزنید، بعد روی سطح کارتون بزنید دیگه اونجوری اصلا نمیچسبه. این دیگه الان کاملا آماده است. اونجوری که میشد من فشار دادم، اینو فشردهش کردم، آماده است که بره توی یخچال. اینو میذاریم توی یخچال 1-2 ساعت بمونه، کاملا سفش خودشو بگیره، بعد در میاریم. حالا ببینیم چجوری شده. در این حین میریم وسیله های خوراکی بعدیمون رو درست میکنیم. راستی اسم این شیرینی که حالا من میگم، من بهش میگم شیرینی، پیدا کردم تو اینترنت، الان سرچ کردم، بهش میگن انرژی بار. چند نفر اینجوری نوشته بودن. حالا امیدوارم که درست باشه. دوستان باز تو کامنت بنویسید اسمشو درست گفتم یا اینکه اسم دیگه ای داره. خلاصه هر چیزی که هست مقوی و خوشمزه است. ما درست کردیم، امیدوارم که شما هم درست کنید و بخورید و لذتشو ببرید. برای خوراکی بعدیمون احتیاج به کاکائو ساده داریم. من هم قهوه‌ایشو گرفتم هم شیریشو، چند تا هم گرفتم، و قالبای سیلیکونی نیاز داریم. دوباره احتیاج به یه مقدار مغز داریم. من چند مدل میخوام از این کاکائو درست بکنم، اینا رو میخوام آب کنم کاکائومونو، بعد کاکائو به شکل‌های دیگه با طعم مغزیجات و خوراکی‌های مختلف دیگه درست بکنم. از جمله گفتم گردو، پودر نارگیل و ببینم چی حالا هست. یه سری این جینگیلی بینگیلی های رنگی هست واسه تزیین شیرینی، از اون هم داریم. میارم میخوام چند تا مدل مختلف و هر کدوم 1-2 تا درست بکنم. نمیخوام زیاد درست کنم، فقط میخوام نمونه درست کنیم ببینیم، چون ما خودمونم حالا اصلا کاکائو زیاد نمیخوریم، بیشتر برای ویدیو دارم من میگیرم. دوستان اگه میخوان درست بکنن، حالا شب یلدا نزدیکه، برای عید نوروز یا حالا همینجوری اصلا میخوان درست کنن کادو بدن یا برای تو مهمونیاشون میتونن استفاده بکنن. خب خیلی حرف میزنم، برم اینا رو آب جوش درست کنم بذارم وا بره کاکائومون، شیرینی‌ام بذارم توی یخچال. خب دوستان وسیله خوراکی بعدیمون رو آوردیم. من همه رو گذاشتم اینجا روی میز، دوربینم یه جوری تنظیم کردم که راحت‌تر بتونید ببینید که دارم چیکار انجام میدم. اینجا کاکائو رو اینجا تو ظرف میبینید دیگه، توی ظرف آب جوش ریختم، همین تو هم میذارم بمونه که در حین استفاده این همینجوری شل بمونه، چون هوا سرده سری ممکنه سفش و خودشو بگیره. یه دونه از این کاکائو قهوه‌ایامون رو برمی‌داریم، این یه گوشه‌شو اینجوری کامل بدید پایین کاکائو رو، بعد با قیچی خیلی کوچیک، خیلی بزرگ نه، برش میذاریم که کاکائومون ازش بیاد بیرون. چند تا قالب من دارم، ببین اینجوری ستاره ریز دارم. حالا اینا که داشتم آوردم، داخل همه اینا رو نمیخوام پر کنم، تو هر کدوم 2-3 تا میخوام درست کنم که مدل‌های متفاوت داشته باشه. این بزرگترینشونه، شکل قلبه. این از این 4 گوش ساده، یه دونه این استیکری رو داریم از این ور به صورت استیکره. اول از همه ستاره کوچیکه رو درست میکنیم. یه دونه‌شو من نصفه ریختم، یه دونه‌شو کامل پر میکنم. اونی که نصفه گذاشتم اینو من دوره البته بذارم توی این آب گرمه. خب حالا اون یکی کاکائو رو، این شیر رنگ رو اینم میارم برش میزنم. میخوام برای اونی که نصف ریختم روشو از این شیری رنگه بریزم، یعنی 2 رنگ بشه. ببین یه ضربه هم زدم که کاملا این کاکائومون داخل ظرفمون پخش بشه و یه دست بشه، هیچ هوایی هم نداشته باشه.
اینم یه قیچی میزنیم و میریزیم روی اونی که نصفه بود. میتونید بذارید یکم خودشو بگیره بعد بریزید، میتونید هم همین لحظه بریزید، چون اونقدی شلم نیست که بخواد سریع قاطی بشه. یه ضربه کوچیک، یعنی به این صورت شد. این حالا میذاریم کنار سرد بشه. بعد که قالب درولیم حالا یه سری کارهای دیگه قراره روش انجام بدیم. میریم برای این استیکریه. استیکریمونم یه مقدار از این شیریه ریختم. دوباره میریم از اون قهوه‌ای میریزیم. یه ضربه کوچیک. خب برای بعدی میخوام از این، اسمشو دقیق نمیدونم چیه، برای تزیین روی شیرینی استفاده میکنم. از اینا میخوام بریزم. یه مقدار خیلی کمی کف یکیشو میریزم. یه دونم از این حالت منجوق میمونه. میایم دوباره توشونو کوکائو میریزیم. یکیشونو کلا کوکائو قهوه‌ای میریزیم. یکیشونو شیرین رنگ میریزیم. هر کدوم یه رنگ باشن. دوباره یه ضربه کوچیک میزنیم تا کاملا صاف بشه. یه مقدار کم کوکائو قهوه‌ای میریزم توی قالبم. بعد با این قلمو این کوکائو رو پخش کنید به دیوارش. ما میخوایم یه دیواره درست کنیم برای این حالا شکلاتمون. کوکائویی باشه. یه مقدار این بعد خودش رو بگیره تا حالا مراحل بعدی مواد رو بریزیم داخلش. من میخوام برای این مغز وسطش پودر نارگیل بریزم. به این صورت من انجام دادم. یه مقدار کم الان کفش دوباره از همین کوکائو قهوه‌ای میریزم. میذارم یه کوچولو خودش رو بگیره. برای شیریه میخوام از این دونه های رنگی استفاده بکنم. یه مقدار کم یعنی دونه ها میریزم. شکل ستاره است یکی. بعدن کاکائو رو میریزم. یکی رو میام از این شیریه که ریختم یه اینجوری ضربه میزنم کامل کفش پخش بشه. میذارم خودش رو اینم بگیره یه کوچولو. بعد دیوارش رو میام از این کاکائویه میزنم. کاکائویی که زدم وسطش رو میام پودر نارگیل میریزیم. یعنی بعد یه خورده خودش رو بگیره تا ما بیام اون پودر نارگیل رو بزنیم. اینم میذاریم کنار. میریم سراغ بعدی. میخوام از گل محمدی استفاده بکنم. یه قنچه کوچیک میذارم ته قالبم. البته اینا همه سلیقه‌ایه دیگه، هر کی هرچی دوست داره میتونه بذاره. مغز گردو هم میخوام برای دوتاشون استفاده کنم. مغز گردو رو هم یه کوچولو خردش میکنیم، خیلی درشت نباشه چون قالبمون کوچیکه. یه دونه از این گل محمدی ها رو از این کاکائو شیریمون میریزیم. اون یکی رو میام از این قهوه‌ای میریزم. تمام اینا سلیقه دوستان، هر کی هر مدلی دوست داره میتونه درست بکنه. من حالا این چیزایی که الان تو این لحظه به ذهنم داره میاد انجام میدم. حالا میتونید هی تغییرات هم توشون رو انجام بدید. این نیست که حتما باید این مدلی باشه. اون یکی قالبا رو گذاشتم توی فریزر که خوشونو بگیرن. این دوتا قلبی ها هنوز مونده که میخوام پودر نارگیل بریزیم. یه مقدار خوش گرفته. اون یکی که کفش شیری بود اونو دیوارش هم از این قهوه ریختم که خوش خورده بگیره. بعدا ما پودر نارگیل رو بیایم اضافه بکنه. بنزه یه نصف قاشق تقریبا. یا حالا هر چقدر که میخواید کاکائو کمتر مصرف بشه پودر نارگیلتون بیشتر باشه. خب تو یکی هم من بریزم پودر نارگیل. بعد روشونو کاکائو بگیره. هر جفتشونو قهوه‌ای میریزم. یه کوچولو ضربه میزنیم ببینیم تا سطح قالبمون میاد یا نه. اگه کم بود دوباره بهش کاکائو اضافه میکنه. این دوتا قالب هم اینجوری من پر کردم. یه مقدارم حالا ضربه زدم که حبوباش گرفته بشه. میبریم میذاریم اینم توی فریزر. آماده که شد میاریم از قالب در بیاریم ببینیم ظاهرشون چجوری شد. بازم با همین کاکائو که اضافه اومده برای روشون یه مقدار کوچولو تزیین انجام میدیم.
خب دوستان، این شیرینیایی که ما درست کردیم و با اون کاکائو آماده شد از فریزر درآوردم دیگه. زمانی که از قالب در می‌آوردم دیگه ویدیو نگرفتم، گفتم وقت گیره، فقط نتیجه نهایی رو نشونتون بدم. خودم خیلی خوشم اومد. اینا شد شکل اون کاکائو که درآوردیم. روی بعضیاشون رو می‌بینید کاکائو شیری یا قهوه‌ای رو بعضیاشون ریختم. فقط یه چیزی، اونی که گل محمدی انداخته بودیم چون ضربه زدم که حبابش گرفته شه، گل محمدی رفته داخل کاکائو. اونو فکر کنم نباید ضربه میزدم که اون گل محمدی بمونه روی این شکلاتمون وقتی از قالب در میاریم. ولی اونای دیگه خیلی قشنگ شد. خودم خیلی خوشم اومد. الان با هم دیگه یه دونه از اینا که وسطشون پودر نارگیل ریختیم و برش میزنیم ببینیم چجوری میشه. اینم از اون یکی شیرینیه. اینم برش زدم. میتونید روی این کاکائو از همینا که حالا آب کردیم برای تزیین روی اینا هم بریزید یا یه لایه آخرسر مثلا کاکائو بهش اضافه بکنید. دیگه اینا همه سلیقه دیگه. میخواید سالم تر باشه کاکائو نداشته باشه، همین کنجد و شیره‌ای که بوده کافیه. خب اینم از اون نارگیلیه. یعنی برش زدم، مغز وسطش کلا نارگیله. یه لایه زیرش از این کاکائو قهوه یاس، روشم که شیر رنگه. این شده ظاهرش. حالا میتونید اینا رو توی قالبای کوچیک‌تر هم درست بکنید، مثل این یکی‌ها، مخصوصا مثل این ستاره‌ایه، اینی که این پایینه، یا این استیکری‌ها. اینا کوچیک‌تره و موقع خوردن هم خب راحت‌تره دیگه، اینجور نمیخواد برش بزنی، به نظرم بهتره. خب حالا اینو من میذارم کنار. هر وقت چای درست کردیم با چای میارم یه تیکه تست میکنم بخوریم ببینیم چجوری میشه. ولی خب ظاهرشون خیلی قشنگ شد. من خودم خیلی خوشم اومد. امیدوارم که شما دوستانم درست بکنید و توی حالا مراسمات و مهمونیاتون استفاده کنید و لذتشو ببرید. اینا هم که عالی شد. اینا هم خیلی، من از اینا واقعا دوست دارم. فقط بذارید توی یخچال که این شیرش یه وقت باز نشه. همش عالیه. امیدوارم که لذت برده باشید. هر پیشنهاد، نظر، انتقادی هم دارید در مورد درست کردن این نوع حالا شیرینی و کاکائو، حتما واسم تو کامنت ها بنویسید. اگه اشکالی رایی داشت باز برام بنویسید. سعی میکنم مثلا ازشون استفاده بکنم در دفعات بعدی. بس تا یک ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.